خوش اومدید اکای اونا. همش ما رو انتظارن. قهرمانی من خوش آمدی. بیا رفتیم. یزنا جان، در دنیا مانند یزنای من یزنای قهرمان دیگر نیست. در حقیقت کاری خوب کرده اونال. تبریک میکنم. یزنا جان بسیار تشکر به شما. یزنا جان تبریک. داماد جانی من بیا اینجا. میخواهم که یکمین بار داماد جان گفته تو را با آغوش گیرم. مادامی که رسم مادری رحمتی دخترانم زهرا و حلی را یافته آوردی، من بعد من با افتخار میگویم که تو دامادی من هستی. همه کسا قرصن میزنه. یزنا جان بیا بیا. زود رو. داماد جون، داماد شیرین نری من. شیرین جناب، در اصل برای حل یک هدیه. وای نه تنها برای حلی، برای هممان این هدیه است. بسیار هدیه قیمت است. حالا گوی این رسم را چه یافتی؟ تا حال در هیجانم. چخیلی که میگویند ساعت ویران هم در یک روز 2 بار وقت را درست نشان میده. بابا جانم بیا اصلا اهمیت ندی. بابا جان حله در اصل من اونال هیچ چیز نگوی. هر قدری که تشکر گویم کم است. برای ما بهترین هدیه رو در دنیا کردی. بله یزنا جان، اگر این رسم رو پیدا نمی کردید روحی مادرم راحت نمی بود. رسم عشقم، تو قهرمان اویلمون شدی. جانم ببین، من در اصل جونی من، تو برای یافتن این رسم چقدر جان فدایی کرده، چه زحمت ها کشیده، کی میدوند؟ بله من برای یافتن رسم زحمت کشیدم، اما حله اونال جان به خدا که این دفعه مرا قایل کردی. میدانم که تو بسیار زحمت کشیده ای. حله لبه بابا جان، اکنون وقتی به خانه شوهرت برگشتنم رسید. بابا جان بله به شوخی میگویم این آدم رسم را یافت، برای بخشیدنش بسیار کاری مفید است. تشکر. بله یزنا جان، دلی همه ما رو یافته توانستید. به این هم همه ما دوست می داشتیم، اما شما قهرمان یزنا جانم. آفرین اونال، آفرین اونال. به خدا من امیدم را از پیدا کردن آن راز کنده بودم. خیلی زیاد تعریف کردید ده. یعنی ما باید رسم رو پیدا میکردیم. آخر پلیس است، این وظیفه‌اش. لیکن این رسم را کی دزدیده بود؟
وقتی که رسم را به اینجا آوردن هیچ کس خبر نداشت؟ این رسم را کی دزدیده بود؟ وای کس دیده است وای یک شخصی با سند سر و کار داشته یعنی این خیل رسم را دوست می داشته است یعنی یک دزدی صنعتکاری مشهور. بله. برای چی دزدیده است؟ بیاناتش را گرفتی؟ البته نه خود نگیرم البته گرفتم برای قیمت بها بودنش دزدیده است. معلوم که قیمت بودن این رسم به گوش همه مردم رسیده بوده است. بله. بابا جون رسم کشیده مادر رحمتی هم رو پیدا کرده توانستیم دیگرش مهم نیست. شوهر قهرمانی من فکر میکنم این رسم رو در یک جای بهتر باید گذاشت. چرا؟ یعنی دزد را شما دستگیر کردید کو؟ یا که از دستتان رها یافته گریخته رفت؟ حالا ایست جواب دهد آنگاه به خانه‌اش میروید. بله گوش دارم. نه جانم این خیلی نیست گریختن آسان است. یعنی من میخواستم بگویم که در اینجا یک دوست نیست که شاید دیگران باشن. دوست ها بسیارند یکش رو که دستگیر کردن دیگرش چی برای بخطری میگویم. برای بیخطریش گوی؟ با تشبوسی تو نال جان جانم برادر به سرم یک فکر زور اومد. در فکرهای سرت من استغفرالله برادر. به فکرت این نقشه خوب بود؟ تو این نقشه فکر نکن برادر این رو نقشه کلتاکل است میگویم. نقشه های من گوش خر را میجنبونم. همین کمیسر رونال کمتر آدمی ترسونشک است. با درون نگوید که من این رسم را نآوردم بعد کارهایمون برباد رود. نه شوکت برادر راحت باش. کمی پس با همسرش آغوش کرده میبراید. آغوش کرده؟ البته. استغفرالله. کی جرأت کرده؟ ها؟ کی جسارت کرد که آمده از پیش بینی کنعان رسم رو دزدیده برد؟ ها؟ جواب ده با آن آدم چیکار کنم؟ ها؟ چیکار کنم؟ چرا شما خاموشید؟ اکا آرام شوید خودتان رو به دست گیرید. اکا خوب هستی؟ ای چنگیز تو چخل رسم را پیدا میکنی؟ ها؟ چخل پیدا میکنی؟ گپ زن! نمیدونم. ات چی را میدانید دار؟ کی میدانستی که آن پایتک را پیدا کرده بیارید؟ باید پرس و پارس کنم. روید. اطاعت سردارم. شما چی ایستاده اید؟ طرف شوید. پدر جان دستتان رو ببوسم. انشالله از این روز اعتبارا داماد راست قول راستکارم. حلی را دیگر نمیرنجاند. آقای اکرم من حلی را هیچ گونه نرنجاندم. گویا نمیدانم. اگر کلتکی لس نمیمورد از دنبال او نمیدویدی. میدویدی ها؟ این به وی چی علاقه دارد؟ ای تمام کلتکلس مرده رفت بس است آخر. خوب شد که مرد. ببینید من اونال خاموش من هیچگاه حلی را نمیرنجانم جناب. عالی. از این به بعد او را فقط بالای سر برداشته کرد. کار دیگر ندارم. با اجازت شما ما میرویم بابا جان. خیر جانم. آپا جون مایلش که فرو خیلی آپا روی سفید جون تو بازدید حاله جون. زنب جانم انا ببین. دیدم من نگفته بودم ببین که خیلی یک دیگر رو آغوش گرفته برامون ایستادن. باجه هم شیری نرست. باجه شیری نره قیس انگلیت شیری ماده زیبیدن نکی. برادر ثواب باجه رو گرفتی او را از کاسه شویی و از کار خانه نجات دادی.
برادر رو پیش بوجه تو گو که اگر بخشش باشد کم بودی. سب کن این گپ رو تو از کجا میاری؟ شوکت بسیار کار خوب رو انجام دادیم. هم به زهرا رسم رو برگردوندیم، هم خانم حله رو با شوهرش با یک تیر دو نشان زدیم برادر. اکنون چیکار میکنیم که هست؟ چیکار میکنیم؟ خانم حله وقتی به خانهش رود دیگر ما با کمیسر اونال اینقدر زود گو نمیخوریم، از وی خلاص شدیم. خدا و شکر یگان چاره این پرابلم رو پیدا کردن در کار. کو بگو چیکار کنیم؟ حالا میبینیم. سراسیمه نشه راهش رو میابیم. شکر خدا که از یک سرخور خلاص شدیم. چیکار کنه؟ تقدیر همین. بیا بریم که اشکم درد کرد. خودت رو به دست گیر شوکت. اپا جون بیا اپا جون جونی اپا. یک چیز گفتن میخواهم. ینگه جانم میوید. چی خیلی ینگه جان دمت رو گیر. بخدا ده حقش مردگی و چو میکنی؟ دمت رو گیر. دملای عاشق. دم پدرت رو گیر. تمام خب کردم. اپا جون از آشتی شدنتون بسیار خرسند شدم، اما برای رفتنتون بسیار غمگینم. با شما بسیار عادت کردم. خواری اپاش، من زود با اینجا آمده شمایان رو خبر میگیرم. غمگین نشو. تا توی تو من همراه تو میشوم، اما زودتر روزی توی رو معین کنید تا توی خوریم. اپا جون تمام گپ رو دراز نکنید. رسم رو که یافته از نام من روان کرده باشد این چه خیل کار است؟ باجیان دیوانه شده است. دیوانه شود به قبر پدرش. مرا فراموش نکن. هرگز فراموشت نمیکنم. تمام مایرش خیر. خیر رو بخونم تو بزدید. قریب آمد شوکت قریب. چرا میکنی؟ دمت رو گیر. تمام. تو ای شوکت نمیری که بینیت رو تازه کنی. سلامت باشی برادر. پیر شوی. از این هم پیرتر برادر. میروی؟ تصمت رو من میایم پینانش کن. خیر تا بازدید با میخوریم انشالله. تا بازدیدی چی؟ خدا اوره بکنه بمران دیگه نبیایم. تقدیر همین است پسرم. بیا من سر باید نکن. خانم سله تو باز من رو ترخیم میکنی؟ نه من معاشم رو گرفتن میخواستم. وزیر من یک آدم شبهدار رو دیدم. با شما وقتی گپ زدن ندارم ببخشید. ای خدا چونان نابودت سازد که دیگر نبینم. ببخشید. برادر چیکار میکنی تو؟ در جایت نیست. با خوبی تسلیم شد. سرده میرود. تا ادوکت آمده تو در زیر نظارت. برادر تو چیکار میکنی؟ باید میکنید. اگر شما ادوکت نداشته باشید زود برایتان ادوکت پیدا میکنن. بیشترم چوفا. برادر من پلیسم نمیفهمی تو. سرده ها تو رفته زنهای بیچاره رو غورت کنی ها؟ علت نمیگذارم.
ابله نام من لویت است. مرا در اینجا لویتی دیوانه میگویند. بد اخلاق. ابله یک به یک فهمون کو. برادر چی رو فهمونم؟ گبزن چی رو فهمونم؟ احمق، این افسانه را نویسنده اش منم. با چشمانم نگاه کن. مرا کودک خیال میکنی؟ ها؟ تو با کی کار میکنی؟ شما مافیا هستی. بیا سر ویرو نکن. تمام. من خواب کردم، تو سر کن. چی رو سر کنم؟ تو سردار ادنا یه چیزی نمیگویم. دیوانه. گب نداری ها؟ سرم. نام من لوینت. بد اخلاق. مرا پلیسی خوب دیده با من شوخی و بازی نکن حیوان. ولی در دست یک کلاس نقلده برادر. کبزن اینجا چی گپ هست؟ رفیق سردارم. یک دوست عاقب پدر رو کمتر پیش دستگیر کردم. نرس احمد، تو اینجا چی کار میکنی؟ چی کار کردی احمق؟ سردار امو چی خیلی آدم است. از سحر او رو میفهمونم اما دیوانه نمیفهمم. تو داری به خدا این را کجای چک گوش کنم؟ زورا شما دروغ رو سر میکنن. گویا آنها یک سو شد که از پشت عملیات کار کرده ایستادن. در کدام شعبه پلیس بوده است و من به عملیاتشون خلل رسوندم. با بگید که صغیره نمیکنه. عقلم نمیگیره من سردار. تو رو به این کار کرده در دیوانه ابله. بچه تو ساده ای یا که عقلت رو خورده ای؟ احمد ببخش ما را برادر، یعنی او دیوانه است، از پرشور غلطیده است. میبخشی پرشوری اوچت غلط دمت را گیر. سردارم من روم که من رو انتظار. تمام احمد برو. یک دقیقه با خدا همین پلیسه؟ پلیس از شعبه امنیت است. چرا تو از اول نگفتی؟ من همین خیلی فکر کردم. عجبا هر دیمان پلیس بودیم همین خیلی. من یاردمچی کمیسر لوینتی روزی بیک. بچه دست دبتی؟ با خدا سردار شما برج خیلی توقت میکنید. آفرین شما. خیر من میروم. آمین. پس من این برادر عالی قدر رو گسیل کنم. از پسی من نیو. اینجا بیا. تو دیوانه هستی ها؟ دیوانه ای؟ به عقل چور چشمه. کمیسر خبر رسید. نتیجهش معلوم نشد کمیسر. استاپ نگوی. این به شرف نشنود. از اینجا برو میگویم. برو. گبزن. بردنی رسم را کسی ندیده است. رسم را با اون سراغه برده گریخته است. پیش کانون دیوانه رفتیم کمیسر. چه خیلی که گفته بودید او رسم را میجوید. برای دوز را یافتن آدمانش را فرستاده است. رفیق سردارم، وقتی که شما گفتید که رسم را کنعان دزدیده است من باور نکردم. انا نه باور کردم. تو کم گوش میکردی ها؟ آدمان کنعان را تعقیب کنید. شاید ما را به دود رسانند. اسم سردارم برای چی آدمان کنعان را ما تعقیب میکنید؟ حیوان گپ رو نفهمیدی ده. این خانه زیبا را ببین. هر کسی این خانه را ببیند آرزو میکند که انا همین خیل خانه داشته باشد و راحت کرده یانباش کرده خواب روم. کیلس جان وقتی که تورد میکنی همون محسیات را کشیده پایهات را بشو خانه کمتر بوی کدیسته. شوکت ببین پسرم، اگر گفتنی این سخنها را دوام دادن گیری رفته در پشت در دوام گپت رو بیزن. پسرم کار کردنم در کار، تو نمیفهمی مرا. آخر تیاری دیدنم در کار، جماعت تشنه امری معروفی منم. مفاصل آخر خواب کرده میتوانی؟ ماما قط یک بار دیگه گازنم او پدر. بله انا گپی خوب. کیلس خوب که باشد بلند بخون مورم بفهمی. تمام بسیار حکمت خوب. بسیار انسان ها را دیدم که در تن لباس ندارم و بسیار لباس را دیدم که در درونش آدم نبود. خوب برادر ایچ خیلی سخن بود و چند هفته شود سخنگوی. این سخنها رو کی گفته باشد؟ مولانا؟ او کیه؟ ای شوکت، این مور به همه حالت مولانا رو نمیدونی کیست؟ یه بخدان نشنفتمش برادر. ایچ که یکون خیش تبوری تای من. ای برادر در و بد نگاه نکن. آخی فهمون ما هم فهمیم که این کی است. تمام مولانا خواب کن.
خیلی ما را میفهمیدیم این مولانا کی است؟ برادر مولانا شخصی اسلامدان است. تمام برای ترقیات این دین بسیار یعنی کارهای مهم کرده است. اکونومیست زور بود؟ اکونومیست نه دیوانه، حدیث دان. حدیث دان؟ حدیث چی است؟ ای شوکت تو از هجری هم گذراندی. یک سوال دو سوال بس بودگیست. ای برادر به یک سبق آموختن بسیار ثواب خوب دارد. فهمم که این چی است و کی است. پس جناب شوکت خسته رو شسته به مسجد جامعه را، یعنی من امر معروف دارم، گوش میکنی و یاد میگیری. من با تو از سری نو موضوع رو نقل نمیکنم. وای ما برای امر معروف های تو بلیت گرفته در نوبت ایستادن در کن. تمام شوکت تمام. من یک تون کار دارم، دوی خطبه جمعه و دوی دسترخوان را از خود باید کنم. کارم بسیار مشکل است. برادر راست گپ کم ترک دیگر بخون، وظیفه مفتی رو میگیری. من پرودوسرت میشم، یک بنر کلان میکنم مینویسم کلاسی مفتی. بس کن بس. تمام برادر کارت رو حاضر کن. خدا ذهنت رو برو گرداند. آمین برادر. خدا با تو عقل دیه، تو که با عقل شوی برادر. کی باشد؟ با فکرم بوجد اومد. خف کن سرم رو ویران نکن. کنی پرس کی است؟ کیست آنجا؟ من زهرا بوده است. رو کلاسی عاشق. مرحمت خانم زهرا. سلام دامولا، ناراحت کردم شما رو؟ نه استغفرالله. دامولا باز من نماز شما رو نبریده باشم؟ نه خانم زهرا، من نماز رو همیشه همراه جماعت محله در مسجد میخونم. ببخشید فکر نکردم. استغفرالله. این طور باشد دعا میکردید که من آمدم. خانم زهرا حتی دعا هم نخوندم. قرآن قرائت داشتید همین طور؟ دامولا یک چیز پرسم ممکن؟ اگر به قرآن قرائت کردن کسی خلل رسانی گناه عظیم است؟ یعنی اگر ندونسته خلل رسانی یگان جای گناهش نیست. ندونسته خلل رساندم. من قرآن قرائت نمیکردم. چی کار میکردید؟ خانم برای امر معروف روز جمعه تیاری دیده ایستاده بودم. جماعت امر معروف هایم رو دوست میدارم. دامولا این طور نگویده؟ چی شد؟ اگر در بین امر معروف کسی دخالت کنه گناه میگیرد مگر؟ ببینید خانم زهرا، گناه نیست. خودتون رو عذاب ندید. حاضر شما گناه نکرده، یعنی من هم امر معروف نداشتم و شما امر معروف رو نبریدید. اوه شکر زیاد. شما برای چی اومده بودید؟ مرحمت گوش میکنم. دامولا رسمی مادرم پیدا شد. بسیار خرسند شدم. این را خواستم به شما برسانم. به خدا بسیار خرسند شدم. یزدم دوز رو قپیده است، رسم رو گرفته است، او رو به خانه آورد. چقدر خوشبخت شدم. معلوم است خانم زهرا، از چشمانتان نور میبارد. میدونید آن رسم برایم بسیار ارزش دارد. روح مادرم رو به یادم می آورد. هر وقتی به رسم نظر کنم گویا که مادرم در برم نشسته است. دامولوزی یک چیز را از شما پرسم. روح گذشتگانی ما بعضن به نزد ما می آمده باشند، یعنی از آن دنیا به این دنیا یگان راه است؟ کاش که باشد خانم زهرا، اما این ناممکن است. از آن دنیا بازگشت نیست، معلوم است. اما امروز یا که پگاه ما هم می رویم، همین خیل نه؟ به کجا می رویم؟ با نزد مادرانم. چه خیلی گفتند همه جاندار مزه مرد رو می چشد. بله. ما هم وقت شاید می میریم. بیاین مسئله امان رو باشیم. مهم که رسم رو یافتید و خرسند و خوشبخت شدید. مادرم زنده شده نمیتواند، به نظرم اومده نمیتواند، ولی هر وقتی که آن رسم رو میبینم او رو پیش نظرم میارم، خوشبخت میشوم. باز یک چیز دیگر هست خانم زهرا.
شما خوشبختید که مادرتون پیش از مرگ برای شما از خودشان رسم را همچون خاطره مونده است. از تو بی صاحبتر هم هست. تشکر زیاد. شوکت گپ گوش میکردی؟ برادر، اگر تو به زهرا گویی که آن رسم را تو یافته آوردی و تو عاشق نشود، من نامرد. کارت را کن شوکت، عاشق میشده است، این چی دخل دارد؟ حاضر میرم به زهرا میگویم که رسم را تو پیدا کردی. با تو اگر عاشق نشود، من نامم را میگردانم. خدا نکند شوکت، اگر این کار را کنی همه را شرمنده میکنی. در جایت شین، من کارم بسیار، با من خلال نرسون. ما میگیم این مرده که یاردم کنیم این باشه اجیناش بیدار میشه. گوش کن دادرکم، با هم یک کار کردیم. من یک قانون دارم، آدمانی را که دوست میدارم عذاب کشیدنشان را نمیخواهم. رحمت که کنون که از من نرنجیدید ممنون. حاضر تو یک تا به یک تا درباره دزدیدن رسم نقل کرده میدی، طوری فهمم که جانت عذاب نکشد. غمی خودم را نخورده ایستادم، غمی تو را. به خدا گوشم از شبیه که درد دارد. حاضر اکه کنون به خدا در کجا و چقدر بودم این رسم را نمیدانم. درد آدم بر این تو را پرسیدم جواب ندادی. در پیشانیت پرانم ابله ها. بسیار کله زیبا داشته ای. تشکر اکه کنون. گپ زن. جدی نمیدانم، یعنی جدی نمیدانم. نخود که من دانم و به شما نگویم. رسم را از من دزدیده به دیگر کس فروختی. تو مرا ابله خیال کرده ها؟ اکه کنون در حقیقت نمیدانم. قسم که من نمیدانم، به خدا که من نمیدانم. چند بار گویم که میدانم. اینی نمیدانم. بس کن پسرم، بس خاموش. بغیر از تو یگان کس نمیدانست که رسم در دست من است. بگو رسم را کجا کردی؟ بگو زودتر. در اصل یک آدم میداند. تو چی ها میگویی؟ که میداند پسرم؟ شب از خونه میبر اومدم که دو کس با سلاح مرا داشتم و گفتن که اگر جواب ندیم مرا میکشم و من مجبور گفتم. بزوری پرسیدم. با کی گفتی که رسم در دست من است؟ حاضر زاغی سیاه. زاغی سیاه؟ ای مردم، از خدای بترسید که اگر سخنی بگوید میشنود و اگر پنهان دارید میداند و برای مرگ آماده باشید که اگر از آن بگریزید شما را مییابد و اگر فراموشش کنید شما را فراموش نمیکند. خداوند پیامبر اسلام درود خدا بر او و بر آلش را زمان فرستاد که مردم در فتنه ها گرفتار و رشته های دین پاره و ستون های ایمان و یقین ناپایدار بود. در رسول دین اختلاف داشتند و عمر مردم پراکنده بود. راه رهایی دشوار بود و پناهگاه وجود نداشت. چراغ هدایت به نور و کوردلی همه را فرا گرفته بود. خدای رحمان نافرمانی میشد و شیطان یاری میگردید. ایمان بیاور مانده و ستونهای آن ویران گردیده بود، نشانه‌های آن انکار شده بود. اما مردم حیران و سرگردان بیخبر و فریب خورده در کنار بهترین خانه کعبه و بدترین همسایگان یعنی بت پرستان زندگی میکردند. با دست مردم جاهلیت نشانه های شیطان آشکار و پرچمش برافراشته شد. و گواهی میدیم که غیر از خدای یکتای بی شریک معبود نیست، چون شهادت و یگانگی خدا نشانه استواری ایمان و گشاینده درهای احسان و سبب خوشنودی خدای رحمان و دور کردن شیطان است. خداوند پیامبرمان را با دین آشکار و نشانه پایدار و قرآن
پرتوفت بردم کربلا و خدای زوغ سیاه قریب میانم من شکست. من زوغ سیاه همین چشمانم رو پوشیدم کشادم که همین زوغ سیاه گم نیست نابود شد. او چخل نابود شد چخل نابود نشده است ها دیگر چیزی نگفت دیگر چیز گفت گفت یک چیز گفت زهرا گفت چخل زهرا رو زدی همین رو پرسید چخل زهرا رو زدی گفت زهرا چخل زهرا پیسرم چخل زهرا تو مگر مرا مسخره میکنی زهرایش کیست زهرا کسی است که از خانه اشون این رسم رو دزدیده به سرش یک تا زدم اون دختر زهرا نام داشت و فکرم زهراش همان دختر است همان پیسرم کی رو زده است با من چی من از تو میپرسم تو باشی زهرا گفته ایستاده ای زهرایش کیست اما همین خیل گفت زهرا رو تو زدی گفت او رو زدی گفت پیسرم کی گفت گفتم کو زاغ سیاه چنگیز لبایکه زاغ سیاه ما رو دیوانه میکند کایوه از حیاتم گم شده باشد این دیگر زاغ سیاه هست آن زاغ 15 روز پیش مرد او را فراموش کنید یخیلند آن زاغ سیاه را با من یافته بیارید اطاعت سردار رسم رو هم چنگیز با چشم سردار چنگیز رسم در کجاست؟ ای بچه مردم ای نگاه کنی کمترش نمیگیری تو همه در اومده یکان چیز میفهمیدی بیتارت به مسجد چخیل در رویم برادر با خدا شکرت عجایب آدم بوده آقای ایرج لبای دومرو همدردی هم رو قبول کنید یزنهتون مرد زیر خوفش کرده؟ بله در محله بالا او رو جنازه کردیم خدا رحمت کنید استاد اگر اجازه دید از شما یک سوال پرسم استاد بله اجری من تو رو انتظار بودم استاد میگوین اگر پیشک سیاه رو ببینی 7 قدم به قفا بیرو آیا این گپ درست است و این کار جایز است عجب سوال هجری جواب رو با دقت گوش کن پیشک سیاه که از پیشت برآمد او را شقه زده گذر چرا چون که او خودش کی است که ما 7 قدم به قفا میرفتیم و بعد به پیش او را زیر کرده گذر نویس خدا از شما راضی باشد استاد آمین رفتم روزتون بخیر استاد پیشک سیاه رو شطه زده گذار خودش کی است که ما 7 قدم به قفا رویم بسیار مسئله مهم را فهمیدیم رفتیم یگان پیشک سیاه رو یافته رو شطه زده گذاریم به خدا بسیار زیبید بسیار دختری زیبا هستی خوش رو بودنت رو میدانستم اما در حقیقت دختری زیبا بوده ای تشکری زیاده پایتولی به من گوش کن این گردن بند به تو بسیار زیبید گیر این رو به تو هدیه میکنم به من این رو قبول کرده نمیتوانم چرا قبول نمیکرده ای؟ تو بیگانه نیستی تو هم اعضای اویلمون هستی به خدا من در حیرت ماندم در این لونچوی سرخ زیبایش مرا کشده اگر هدیه‌ام رو قبول نکنی بسیار میرنجم یاسمن جان یعنی من هیچ چیز شنیدن نمیخواهم آخر من به مادرم چی میگویم هیچ چیز گفتن در کار نیست این بین من و تو پنهان خواهد موند عشقم جانم شیرینی با شیر آوردم در بالای شکلات ریختم چه خیلی که دوست میداری یاد کرده ای؟ با اشتها جان بسیار یاد کرده بودم در نبودنت باره نخورده بودم چون که همیشه تو رو یاد میکردم دیگر من رو ترک نکن گلم
من به تو حال زار دارم. نمیروم، غم مخور شوهر قهرمانم، دیگر نمیروم. در حقیقت قهرمانم؟ بله قهرمانی. اونال از تو یک چیز پرسم. آن دوست کدام دوست؟ دوستی که رسم مادرم رو دزدیده بود جزای بسیار میگیره؟ حیاتم از همه جزای سخت رو خواهد دید، تو هم نخور. به فکرت این همه خیلی یگان دزدی عادی بود؟ یعنی چی خیلی دزدی عادی؟ یعنی رسم رو برای قیمت بودنش دزدیدن یا اینکه به فکرم برای چیزی دیگری او رو جانم یعنی با گفته چی چیزی دیگری بودنش ممکن؟ نمیدونم، شاید برای پول باشه. گفت و کوب کردم برای پول دزدیدن. هیونا من با زور از تو گپ گفته استودم، تو فهمون چقدر دزد رو دستگیر کردی؟ حیاتم لطفاً اما تو مرا برای درباره کار گپ زدنم ترک نکرده بودی؟ نه برای همیشه نامی کالتاکلوس رو گرفتن ترک کرده بودم. حاله بسیار خواهش میکنم لطفاً این نام رو دیگر نگیر، وای آدم مرده رفت. مایرش دیگر نمیپرسم. حاله عشقم اکنون من پرسم بپرس. اگر که آن رسم را من یافته نمیتوانستم به خانه برمیگشتی؟ اما یافتی کو؟ بله یافتم تمام، یعنی فرض کردیم نمیافتم. یعنی تو رو یاد کردم اما با تو قهر داشتم، دلم رنجیده بود، برای اومدنم یک سبب در کار بود و بعد تو رسم مادرم رو یافتی، بسیار قهرمانی کردی، بابایم رو راضی کردی، یعنی این بسیار رفتاری خوب بود، هیچ فراموش نمیکنم اونم. ای چی نگاه میکنی؟ بیا من انتخاب کنم. بیا دو کسا انتخاب کنیم. سلین وقتی که ازم رسم را روان کرد با چشمانی خودم باور نکردم، بسیار خوشبخت شدم. جانکم بسیار خورسند شدم. در حقیقت یزنه اونال اگر مرا هم از لیونتی دیوانه خلاص میکرد چونان خورسند میشدم که خدای توبه. در اصل مثل بابای من باور نکردم که یزنم رسم را مییابد، بسیار شرم داشتم. در یک هفته 2 بار شرمنده شدیم. من به دومولوزیو باور نداشتم که او امامی مسجد است. سلین به یادم نآور لطفاً وگرنه شرمم می آید. دومولوزیو بسیار انسانی خوب است. به زمین این قدر گپ‌هایم نگاه نکرده این توی سوخته رو دوام دادن می خواهد. بله در حقیقت آدمی خوب است. اگر من می بودم در حیاتم قبول نمی کردم. ای جانم قبول نمی کردی؟ تو رو همه نمی پرسیدم. تو رفته لیونت را گیر. ای زورو بسیار بد است. خدا نگهدار. اما گپت رو به خودت گیر. نمیگیرم. زورو توبه کن. تمام کردم. تمام. دومولوزیو در حقیقت کاری خوب کرد به خاطر بابایم. نیت دارم که برای به او تشکر گفتن یک تحفه بگیرم. چی میگویی؟ بسیار هم فکری خوب. وای به این ارزنده است. راست گفتی. چی گیرم؟ باید فهمی یعنی عجب و به دومولوها چی پسند باشد. ایستو اینترنت رو بینی. به دومولوها عجب و چی پسند باشد. سلین سفسطگویی رو بس کن. چی خیلی اینترنت ها؟ دومولو هم کارو برش مثلی هم است. او هم مثلی من تو یک انسان عادی است. محکم کن. این نمیدونم پس مثل عشقان به معشوقت باید توفه کنی. سهراب یک خیرسک کلان گرفته توفه کنی اگر بسیار زیبا می شود. یک تویم تو رو دوست می دارم گویم. بعد بوسمش چه خیر. نه نمی شود. آدم خطا فکر میکند باز فکری بد نکند. نه نمی شود. البته که نمی شود سلی. بسیار سفسطه نگوی. وقتی که خیرسکی کلان توفه کردی او چه خیلی میفهمد. اینترنت رو بین. دیدی باز مرا گوش نکردی. بیا بینیم.
یعنی زهرا جون وقتی که گپ زدم خوب شد است بسیار گپ نزن سلیم. نویس. می نویسم. با دنبالای مسجد چه ها خوش می آید؟ با دنبالای مسجد چه ها خوش می آید؟ کو بینیم؟ یا توبه بخیر است آقای خلیل، در رو شکستین. داملا یک مسئله عاجلی برآمد. یک کس را نکاح کردن در کار. چرا پیش من آمدید؟ پدر و مادرشون کجایند؟ آنها نکاحی رسمی کردن. آنها را نکاح دینی کردن در کار. مسلمانی نکاح. نکاح مسلمانی؟ داملا. همین هایند؟ یافت داملا. آقای خلیل، اما ببینید این جوان با من پسند نآمد. با چشمونش نگرید و کمی شبهناک می نماید. اگر پگاه این دختر رو پرتافته رود پس چی می شود؟ من با این گناه شریک نمی شود. من نکاح نمی کنم. اما داملا با شبهناک بودن او چی کار داره؟ حق طبیعی کاره بود که حقم رو می دیم. پس این خیلیت بخیر باشید. مبارکتان شود. تشکر زیاد دامولو رحمان. استاد من در یک مقاله خوانده بودم که اگر نکاح پنهانی کنی این نکاح قبول نمیشود. آیا این گپ درست است یا که نه استاد این رو فهمید؟ بله. آفرین هجری. بعضی ها رواز بعضی ها روا نیست میگویند. در بینشان یک فکر جدا کردن. از همین سبب ببخشید من رد میکنم. جایز نیست، یعنی از من نرنجید نمیکنم. دامولو التماس به حال ما رحم کنه. برادرم داملا نکاحشون کن، جفت زیبندن، ولی نکاح نمیکنی میرن بعد به نکاح. گوش کن شوکت، حاضر با تو نکاح کردن رو نشان میدیم. بخشش برادر داملا جان، اگر شما مرا حرمت کنید همین دو کس را با هم بپیوندید. ببینید چهل دختره کشورا که عین شوکنی شه. داملا التماس به حال این دو کس رحم کنید. آقای خلیل یک بار صحبت میکردیم. ای آقای خلیل، با دختر شکایتی ندارم. اگر به شما هم می آمدن نکاح میکنم، اما من با این جوان باوری ندارم. چرا فهمیدن نمیخواهیدن؟ داملا این دختر رو من میشناسم، پسر رو هم میشناسم. پدر و مادر دختر میخواهند که دخترشون رو با یک آدم ثروتمند بدین. اگر شما حاضر نکاح نکنید دختر به خودکشی دست میزنند. عائله دختر از پس دخترند. دختر رو میخواهند به زوری شوهر دهند. برای همین میگویم آنها رو نکاح کنید داملا. عائله دختر از کفوی نهایان گفتی؟ آقای خلیلی چی تقدیر است که چی بلایی که باشد حتما به سر من می آید. عیبی من چی؟ هیچ چیز. تمام شوکت، اینها رو به درون در تا من اینها رو نکاح کنم. تمام. بین بدوی داملا حاضر من میرم. سومشبه در مسجد رسول میکنیم. تمام، اینجا شوکت و من هستیم. تجری هم باید حل میکنیم. کاری عاجلیست گفتید که من اینها رو نکاح کرده جوابش رو میدیم. شما رفتن گیرید. خدا از شما راضی باشد داملا. خدا راضی باشد. سلامت باشید داملا. شب خوش. هجری توکلتون به خدا. در آمدیم بچه ها. در شوکت در مثلا کتاب های دینی توفا میکنیم. چی میگویی؟ نمیدونم که دامولوزیو بسیار کتاب دارد یا ندارد. این خیلی نمیفهمیم. چرا؟ این چه خیلی است؟ مانند هدیه رسمی است. آنقدر نه. زهرا جون فقط گپ میزنی، هیچ چیز هم نیفتیم. موچلی دامولو چی باشد؟ من نمیدونم سلین موچلی دامولو زیاد چی است. آدم موچلی شوهر شوندهش رو نمیدونست است؟ نگفته بودی که یک در رو خوب میشناسیم. تمام، فرصت شود از او میپرسم. نه، یعنی اگر موچلش رو میدونستی از روی اون هدیه انتخاب میکردیم. مثلا موچل شیر و چیزهای دوست داشتش، ساعتی مکانیکی، ترزوها باشن، منطق رو دوست میدارن. با دامولو زنگ زده موچلش رو پرسی چی؟ روزی تولدش رو بگوید من موچلش رو زود میابم. با خدا سبسته نگوی سلین. در این شبی چه خیلی زنگ زنن و هم آدم دیندار به موچل باور ندارد. چرا جانم؟
одами диндор аст гуфта мучал надоштааст ба фикрам моҳӣ аст. аз куҷо фаҳмиде аҷабо ки моҳӣ аст? чунки мучали бисёрии одамони диндор моҳӣ аст. бале ҳозир мебинем. одаме ки мучалаш моҳӣ аст чӣ ҳадяро дӯст медорад? селин, бовар дорам ки ягон бор дар интихоби ҳадя хато накардаӣ. ин хел сафсатаро бори аввал мешунавам. бале писаронам, никоҳро шурӯъ мекунем. пеш аз оғоз карданам якчанд савол дорам. пештар аз ин ягон никоҳи динӣ карда будед? не домуло. пас бори аввал аст гӯед? бале домуло. пас ин тар бошад ягон бор дар никоҳе шоҳид будед? не домуло. духтарам, чаро ту чизе намегӯӣ? агар яъне ту розӣ набошӣ, метавонӣ аз ин никоҳ даст кашӣ? гапе надорад? не домуло, ман ӯро дӯст медорам. дӯст медорӣ? хайр, ин тар бошад маҷбур мешавам никоҳ конам. дар никоҳ бояд ҳарду тараф розӣ бошанд. чӣ гуфти иҷрӣ? дар никоҳ мегӯям устод ҳарду тараф бояд розӣ бошанд. иҷрӣ, ту ягон бор касеро никоҳ карда будӣ? ҳеҷ насибам нашудааст устод. хуб, пас биё ин никоҳро ту бикун. рост мегӯед устод. рост? ин никоҳро ту мекунӣ? худо аз шумо розӣ бошад устод. домуло, ин кор ғайриимкон аст. писарам, ман ҳамин ҷоям ва албатта ки никоҳ кардани ҳиҷриро назорат мекунам. агар хато кунам, ислоҳ мекунам. ман шавкат шоҳидем. кани сар кун. он су гузар шавкат. шумо ба ин тараф гузаред? биё домуло, айн су гузар. ман бошам ба ин тараф. ин су гузарӣ, он су. охир ман айдурхушро намебинам. хуш, оя шумо таҳорат кардаед? никоҳ аслан баша тоқид кажалай никоҳут расмо нашавад. сарамро дард кашам. тоқиша сӯз кардам. зоҳро, биё як салаи зебо гирем. вай одам салаашро иваз намекунад. яке иваз мекунад. ин робини қадар зебо аст. зебо аст, лекин ба домуло зиё мезебида бошад. зудтар якташро интихоб кун ба ӯ ҳадя кунӣ. зоҳро, ба ҳама чиз баҳона мекобӣ, баҳона. чӣ гап аст зоҳро? чӣ механдӣ? куҷояш ханда аст? домуло зиё, агар инро пӯшад чӣ мешуда бошад? қонуни султон сулаймон мешавад. ту бошӣ маликаи зебо мешавӣ. ба худо. албатта. подшоҳам, ин ҳадия ба ман бисёр хуш омад. лутфан инро қабул кунед. барои ту писанд буданаш султонам. ва наздики ба ман канизакҳои зебову ҷавон меорад. чӣ фикр дорӣ? ҳеҷ писандам нест. ба ман ваъда дода будед ки мин баъд ба канизонатон нигоҳ намекунем. хонум селин, зуд ба инҷо биё.
دیگر سلن نگاه نمیکنم. وجدان انسانی مگر یک بار دیگر سلن جون نگاه کنم این همی اچکیو من میگیرم کورکورانه میگردم دیگه سلن نگاه نمیکنم. напурзуру яъне кошки аз вай левент халосӣ меёфтам бовар кун хеле хурсанд мешудам. он тарафашро худат ҳал кун ҷонакам аз ман ҳамин қадар. бисёр ҷомаи дароз будааст. зӯро чӣ мегӯй дигар ҳадияҳоро бубинем. селин ёфтам тасбеҳ ҳадя мекунем. ҳам бисёр зарур аст ҳам ба домболо ҳадияи хуб аст. фикри хуб ин давр бошад ба ман медиҳӣ. агар ягон ҷояш нофаҳмо бошад метавонӣ аз ман пурсӣ. хуб пас ҷавоб деҳ. як одами бой пеш аз маргаш ба наздиконаш чӣ мегузорад? мирос. офарин фарух. пас боз як саволи дигар. агар писари он сарватманд фикри мероси падарашро накунад аз набераҳояш сар карда домодҳояш ва ҳама ба боварии он одами сарватманд даромада бошанд писараш аз он мерос чизе гирифта метавонад ё не? не чӣ сафсата мегӯӣ? магар дар сканвор чунин саволҳо ҳаст? дар асл ту чӣ хел одам ҳастӣ фарух? аввал шавҳаршавандаи зуҳро ба бовари падара даромад. ҳозир бошад шавҳари ҳалле расмро ёфта ба боварӣ даромад. чӣ хел боварӣ тулин ту дониву худо мероси падарам ба ҳамамон мерасад. унал полис аст албатта ки расмро меёбад. фарух вай одам дар дасташ он қадар сарват дорад дар ҷои ту касе дигар мебуд барои он сарват чӣ корҳое намекард? ҳаётам ҳар чизе ки ман дорам аз они туст. ту ҳеҷ чиз надорӣ. ҳама чиз ба номи падарат аст. боз ҳамон гапҳо тулин. бале фарух боз ҳамон гапҳо писандат наомад. беҳуда модарам туро беақл намегуфт. ҳайфи умри ҷавонам. ман барои ту ҳайф шудам фарух. ту аз ҳад гузарондӣ тулин. ҳарчӣ набошад ман мард ҳастам номус дорам. ту аввалаш мард шав баъд фикри номуси мардиятро кун. хоб рав шаби хуш. шаби хуш гуфтам. не яъне бо ман гап намезанӣ акнун. ҳам гунаҳгор аст ҳам ноз мекунад. гап намезанӣ гап назан. агар ту бо ман гап задан нахоҳӣ ман бо ту тамоман гап намезанам. тамоман. ҷогаҳатро ҷудо кун. ақли ту намерасад. модарҷон ҳама либосиямро тарк кардем. набояд дар паси дар истода моро гӯш мекардӣ. чӣ сафсата мегӯӣ? ман гӯш накардам ба ҳуҷраам мерафтам. хонум тулин чӣ гап шудааст? ёсман ту моро гӯш карда истодаӣ? ман ба оғои акрам доруҳояшро бурдани будам. шаби хуш. ё худоё тавба. шумо ба ҷои ман ӯро гӯед. ӯро ҳамеша аз куҷоем пайдо мешавад? ӯ бисёр аз худ рафтааст. каме дигар мондааст. шумо чиҳо мегӯед? намефаҳмам. нафаҳмиданат хуб аст. ҳеҷ чиз нест. ҳеҷ чиз. эй модар. ҳозир имон бояд чӣ хел никоҳ кунад? аз ҳама муҳим дар никоҳ дар байни ҳар ду тараф бояд ки розигӣ ҷой дошта бошад. офарин ҳиҷрӣ. бубин хато накардӣ. дар ҳақиқат ҳамашро медонистааст. хуб шуд ки маро шарманда накард. ҳалолат бод ҳиҷрӣ.
اجری در حقیقت دانا بوده است. این کار رو نکن شوکت. یا توبه، خدایا توبه. یوف. کسی رسم را از خانه حلی دزدیده به کنعان برده داد و بعد اون رسم را کسی دزدیده از نام من به صاحبش برگردان. این چی کار است؟ کلتکیل است. اگر نمیمردی فقط از تو میدیدم. به خانه کنعان بغیر از کلتکیل است کی در آمده میتوانسته است؟ این آدم مردنش یک درد است. کلتکیل است. کلتکیل است. حیاتم چی شد؟ همیخیل یک خوب در خوبم دیدم که گویا تو کلتکلوس گفته ایستاده باشی. ببین، یا اینکه از کلتکلوس گفتن خوشت میآید. میروم. نیش کم این چی علاقه دارد؟ این ناممکن است وای آدم کایها مرده رفت. نمیدونم، شاید آموخته شده باشی. نه حیاتم، تو گفتی که در خواب دیدم. خوب است یعنی خوابی خوش شدیدم. شب خوش. شب خوش جانم، شب خوش. رسم رو کنعان دزدید. بعد کسی آمده از کنعان رسم رو دزدید. بعد از نام من به آقای اکرم روان کرد که این کار رو کرده است. بعد کسی از او دزدید. باز کسی از کسی دزدیده رسم را از نام من روان کرد. این چی است؟ از این فکر را عقلم را گم میکنم. اوف. اونال اچوقم کن. تمام جانم، تمام. این خوب کشی نشد، این بلا شد. یا توبه. ای شوکت، این چه خیلی خورات زنی است. مثل گساله خواب میکشه. در این خونه که در بیرون خواب میروی دیوانه شدی و درون درو. لعنت بکشه که تو رو به اینجا آورد شوکت.